بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، ولا سيما الإمام الثاني عشر الحجة المنتظر. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. تمام مؤمنين مؤمنات محبين أهل بيت سغا تسلیت عرض باشد بمناسبت شهادت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها، مخصوصا صاحب عزای خدمت لا يعني وجود مقدس آقا امام زمان، ارواحنا له الفداء. قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مثل أهل بيتي كمثل نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق وهوى. خداوند متعال فیقبوس دی آیه شریفیانوک كسلب وشد: لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. يعني يا پیغمبر يرس كسلب ميون لا مزس نارك ما پیغمبر كنتي شتانا ناس تبليغ بس بيدي مكة مدينة يد بيدي نمزان ناس تبليغ بستان دي مقابل أجر چيك ازديق ناس كنتي شتانا تسالچز من مگر یک چيشك تسالچز إن ودي چيز بو بنمن مادي چيز من بلكي معنوي چيز إن ودو محبة وأهل دوستي أهل بيت انتكو. إلا المودة في القربى، مگر ذوي القربى محبة بو ودوستي ناس كنت شتانا تسالچزئين دي زحمات كنا مقابلة. وبيغمبري فقبي كسل دي حديث بوزسنارك هم شيعة هم سني كتاب كنانوك يوم تشاسون سيد، فقط شيعة من أهل سنة كوني كتاب يانوك شوبون يانوك يوم تشاسون سيد: مثل أهل بيتي كمثل سفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق وهوى. مي أهل بيت كوني مثال بوچينة تخشيك انزر بنا حضرت نوحي فقب كشتينة تخص، چونکه حضرت نوحی اصحاب كنت اسنارك وقتی که طغیان سون و طغیان سون سے حضرت نوحی فقب کسل کنی که عمل ما بس حضرت نوحی فقب مجبور سون کوئی بارینو نفرین با و بددعا با، ولذا طوفان يوس وخداوند متعالي فيقب الزسنارك فقط دي حضرت نوحي كشتيانو جون كان كن متبا نجات مطب. پیغمبر اهل بيت كنا چنا سخشي انتو حضرت نوحي كشتينا سخش غاسو چك دي كشتيانو جون لوزسنارك و نجات توبچز این، اما اگر دی کشتیان مجان نارک
کجسنارک هلاکت انوک و نابود چچ از این پیغمبری فق پو ذو القربا مودت پو الا المودت فی القربا ذو القربا سوین پیغمبری فق پو اهل بیت این و دنیا البته مصداق بارز پو پسپاو کلی فق پو بمچچو حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها این حضرت فاطمه زهرا فق پو کمالات فضائل سیس تمامت دی مختصر پینوک البته از دی فرصت یاد بی من پونگس ینتانا عرض باچید فضائل کچیک نتانا تاریخ نوک سور یاد و واضح یاد بوچان دسنارک بوچان نشدن البته خب پیغمبران ایمه دون ساق بوسین اما بمیزت انا تا حال اسمت یاد بی اشی پسوان مت بین مگر حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها فق منه نه حضرت زهرا فق دون لان متکن این و نه در گبلان یونچز من فقط و فقط معصومه حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها فق یان حدیثانو پیغمبر فق کسال بیمت مشهد انی تارک فیکم الثقلین کتاب الله و عترتی اهل بیتی مازس نارک لسنیز سنگین این میت بی لسنیز کنتی بارن دونگاس سکور بچد نامی سنگینتس دی لسنیز پیکا دی چه اسکوی کا عمل بس کرلو زس نارک کنتان لن تضلوا هرگز گمراه چچ از منظر پیغمبری پیغمبر کسال بیومسون دیلس نگیز پوچین چک پو قرآن شریف این کتاب الله چک پو و عترتی اهل بیتی ونی اهل بیت کنین دیز کوئی کنتس کرلو زسنارک هرگز گمراه چچ از من ولذا قرآن اهل بیت کفته الميزان نتوس يعني تكاري الجونس يسكا دنده عدل يعني مساوي برابر اهل البيت قرآن برابر البته قرآن الشريف ثقل اكبر ان شو ثقل ان اترت اهل بيت ثقل اصغر ثم ثقل بين اهل بيت صديقي كبرى فاطمه زهراء سلام الله عليها يفقوا شاعر زد فلو كنا النساء بمثل هذه لفضلت النساء على الرجال تغذي تمام بسرين كن عالمي بسرين كن حضرت زهراء نتوس كتو نارك بسرين كن افضل رجال بچه این مين بسان اما دیسوس ميت حضرت مریم بارنو البته سوره نازل سنسيت كامل قرآن سوره مریم زره وقتی که امام صادق فقط سوال باسون آیا حضرت مریم کلی بسرین کنی گوپا من مناظره امام صادق فقط کسال بیمسون تلک سیدت نساء عالمها حضرت مریم فقط کلی نمزی توسی بسرین کنی گوپا این اما حضرت زهرای فقط نارک هم کلی توسی بسترین و هم ریاد نیونکن کن و هم سنایک تمام گام من الاولین والآخرین گامی بسترین کنی گوپا این زره امام فقط کسل بیوم چد نتانا حضرت زهرای بارنوک دی کسل پو چوک امام صادق فقط کسل بیوم چندوک اسنا حضرت زهرای فقط مینتاس کچی گیاد ریادگوی گیاد رسید دونش نچک مثلا
محدثين. محدثة يعني فرشتاس حضرت زهرانا سپرتان کنین زره. چی بس سپرتان کنین؟ اصول کافینو شیخ کلینی شخص نقل بسیاد پیغمبر اکرمی رحلت رجبنا جبرائیل امین نازل سنکن این و حضرت زهرا باوی مصیبت هم تسلیت زره و هم دچی رجبنا چی وقایع حادثه یون چد یود نالک دونی که خبر تانست زره خبر تانست جبرائیل امین نازل سنکن این و حضرت امیری پاکبوز دی جبرائیل امینی پاکبوز مولس بی دی کسال کنی زبریات بین و دی شیطانا مصحف فاطمه دن کنین دی حدیث بو افسوس کے بعد اهل بیت دشمن کنیس چون لتهمت تامسون ست اهل بیت کنی محبین کنی که چی زره؟ کن زرد محبین اهل بیت کن اعتقادت انتوک شیعه یان قرآن چگیاد جبرائیل امین حضرت زهرای که باب سے جو کوئی قرآن پوین یعنی دیچی مسعر از بس مصحف فاطمه كنت كأنه جو قلتا الزقسي زيد شيعان ليان قرآن چياد مرحوم آت الله العظمى خويب شاقبو كسل چنويد خويب شاقبو كچigنا علماء غير أهل تشيع من كان كنا زوم سزلو كسل بيقول انتان يوشي ماشي يقول كنا نك لابريريانك ناس قرآن سقام سندكن تالتاشك آية ديان يانچی انسا جو قرآن انسوك لره پس جو غلط فهمی سونسه دکتوک مینه میدوک انشاءالله کی شیعه قائل مد یان قرآن چیک تبچ دره سیغنتی لغایت بی قرآن پو من ممد اصلا دره ممالک شیعه گاما عربستان سعودی چاپ علمی قرآن یاد دون گاما دون زرد ده قرآن پوین یان قرآن چیک تب چیک مد على كل حال امام صادق پیغمبر دی میتاس کن حضرت زهرا میتاس کن بیان بسرگبنا کسل بیون چندوک روایتی مضمون پو تقریبا دی سوشیاد لولا ان امیر المؤمنین تزوجها لما كان لها كفو تغذی آغا امیر المؤمنین پیغمبر حضرت زهرانا ازدواج کتو مبس بین نارک حضرت زهرای پیغمبر مناسب بیارم این میاد بی دقبویک توبچز من ما و دیو لیگی چو کسل چیگین آدم فمادونا آدم تانستا آخر سقبا حضرت زهرای پیغمبر میتاخت بو البته تصریح فاطمه زره زهرا زره قرآن انو یونسپمد مگر شأن نزول انو یا دی آیه عمومی تحت یوم مسونست من جمله آیه مباهله و نساءنا و نساءكم سوره آل عمران انو آیه مباهله کنتی بسرین کننا ما چی بسرین کن تمام مفسرین شیعه و سنی اتفاقیت دی نساءنا و نساءکم اشتن مراد پو حضرت زهرائن یا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا دیانو حضرت زهرای فقو شامل یاد چونکه حضرت زهرانا پیغمبر اکرم فقو امیر المؤمنین دون روزه دوکس کن این حسنینی شفای مینا نظر بس روزه دوکس کن این زهرا سلام الله علیها پیغمبر
اصلا خلقت بقرآن سپیشل چکت، یعنی معمولی مت بین قرآن مخصوص. چنانچه سر دکتر انتا پیغمبری پیغبو حضرت زهرا کمس بسندون لخداوند متعالی پیغبوس امور باسون جامعیشونیس حضرت خدیجی نامسون جامعیشونی سرگبنا حضرت رسول حضرت خدیجی زنکان وارد سون و دجاقتن لبهشتی میوه و فروت سسنارک کشین یا انگورین گاوینن پیغمبری پیغبو تناول بس کنین و دجاقتن حضرت زهرای پیغبو نطفه منعقد سون کنین، یعنی میوه بهشتی که و دو تا حال سون ملت ریکارد مل، یعنی دو تخشی الا حضرت زهرای باریان مدبه. البته حضرت زهرای پیغبو تچز این حتما متس حضرت زهرای پیغبو مجلس جاق با ذکر با عزاداری با، ولیکن حضرت زهرا دو بسان یان چیشی که تبتن تچز این و دو حضرت زهرای کسل کنی که عمل بنرک. حضرت زهرای پیغبو رن مید بدی چیز کن ملکونا، مثلا حجاب محرم و نامحرمی مسئله دون مراعات بنرک حضرت زهرای پیغبو لیگی تچز این مطان سریود احادیث کنه که حضرت زهرای پیغبو حتی میگمد کن نابینا این کن شخص وارد سونس حضرت زهرای پیغبو حجاب مراعات بس کن این و دوزس نارک متس مراجع تقلید کی کوئی پیغبو امام زمان پیغبو نائب اینم دونی کسل مطابق متس عمل بچین داره. مثلا یول کچیگا چاہے مثلا عراق این چاہے ایران این مثلا شاید کچیز بسین کچی مراعات بچه میدو دو دلیل چچمین چونکه مجتهدیت بیمالسا اسلامی ملک دوک سے مراعات بامیدوک پس غطان چی؟ غطان مراعات ما باند ساد دیس برا غلط برای فقط معصومی کسل حجت این چی برسه معصوم من کن در چی معادیمی. ولذا ان شاء الله خداوند متعالی شاقوس ندان سقا توفیق شده بچه دی ایام کننو ایام حزن و اندوه و جماد الاولی تهرانی کنا شروع تا جماد الاخری 3 سقا دی ایام فاطمیه اول و دوم اهل بیتی ذکره اهل بیتی ماتم جاقسه مجلس جاقسه دستفین سے شهادت جاقون لا ہٹی سقبان بسے نقبرستان سے نقب نشانتان سے دون کچک پو غیر اهل بیت من کن ما باقین لفت اخصبه چچک بیمینا بازار یون سے بران دون چیگون منا دون تید دو چین دین چی شاق چیگین در بنا تید زرچه چه دوزس نارک حضرت فاطمه زهرای پیغبو شهید سون میشه اینجره. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن اعداءهم. رسول خدای پیغبوس کا سلب امسون فاطمة بضعة مني من آذاها فقد آذاني ومن آذاني فقد آذى الله. زهرای پیغبو گریگین گاسو چی زهرای پیغبو دقشک ناره خدای پیغبو دقشک سئین. انس بن مالک از نقل باد شد رسول خدای پیغبو جنازه دفن بسر گبنا
زهرای مرضیه است که سوال باسم یا انس آیا کنتا چی بس پت بیانس سسپنرین چند باوی دون پیکا ساتم میاد پو زهرای شاپوز نارک سسپنرین چند باوی مصیبت نک ده حساب مواسون شمس پسون تا اینکه اهل مدینه پان لذت نارک طاقت میانس شکایت بس آقا امیر المؤمنین پیقپا امیر المؤمنین پیقپا ناچار سون مدینی بهر لبیت الاحزان چک سکسد بیت الاحزان لا سکت پت پین حضرت زهرای پیقپا حسن نه حسین تته یقتا سکته سسپنرین چند باوی مصیبت اینو شوم سرگبنا حضرت زهراز امام حسن نه امام حسین لقبت همسه دوباره از امکان کت بدین یا الله زهرای فق بیز سنارک مصیبت چمسک تق تق دو انسان اسنا چمسه این نسان حضرت زهرای فق بوی آخر نتانا دی کسل پیشتانا پتا چه چمسک مصیبت پو تق تق پنسوک دعایا نک ملبت بنتك اللهم عجل وفاتي سريعا بار إلها يرس شوفنا بس زهراي أمانة بنزل زهراي فقص دعاء باتوك يا الله زهراي فقو رواية نظم سے آغا امیر المؤمنین فقو زهراي فقو دفن بسر جبنا قبر نبی سنا رسول خدای آستانال تسه کسل بومسون السلام عليك يا رسول الله لقد استرجعت الوديعة وأخذت الرهينة إنا لله وإنا إليه راجعون يا رسول خدا يا رسول لا تاسبت أمانة بمصدري يا خدمة للزوج ستعد إنا لله وإنا إليه راجعون يا رسول خدا يا رسول بس يا رسول زهراي كاتنا آيا يا رسول تمسك مصيبة سجل يا رسول فاحفظ السؤال واستخبرها الحال رسول خدا يفقو رسول خدا يفقو آستانا دون بس سلام باید پوچنان چه آقا امیر المؤمنی فقپس ملکانس دنتر پو امیر المؤمنی فقپی بمچچو زینب کبرای فقپس آشوری جغان حسینی فقپی جسد مبارک شتا سکت مدینی طرف لار دون بس کسل بمسوم السلام عليك يا جدا يا رسول الله هذا حسين بالعراء مذبوح الرأس من القفاه يا رسول خدا يا رشكسبانا رنشان حسيني فقر سسمة سيكا فوق سيود وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين خداوند بار إله توفيق علم وعمل صالح اطاعة ترك معصية تنصغ شزن بار إله بار إله خداوند أهل بيت عصمت وطهارة مخصوصا رسول خدا وأئمة طاهرين وبيبي فاطمة زهراء شفاعت تنصغ شزن بار إله خداوند بار إله ظلم گار یاد نرک گامل سچیگا دی دنیاتی گامل سچیگا ظالم یاد نرک ظالم کن زس نرک نابود بس مظلوم کن نجات شز بس بار الها خداوند بار الها شمین سارگل کن سغا مغفرت شز بس و الى ارواح اموات المؤمنين والمؤمنات رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة مع الصلوات.